رادیو دانشجو 102.6 FM صدای شما برای شما. در سکوت به تلاش‌هایت ادامه بده. بگذار موفقیت‌ها به جای تو حرف بزند. درود بر شما. من نجلا ماهرخیل و همکار خوبم اجمل دوستی در برنامه امگام با شما هستیم. امید از خوب و لباس عافیت بر تن داشته باشید. ما به نوبه خود سلام‌های گرم خود را تقدیم هر یک از شما می‌کنم. امید است خوب باشین. قسمی که همکار خوبم نجلا ماهرخیل نام برنامه را گرفت. این برنامه متشکل از 3 قسمت میباشد که در قسمت اول این برنامه معرفی یکی از مکاتب مشهور کشور ما و قسمت دوم برنامه ما معرفی یکی از نابغه‌های مشهور مطرح جهان میباشد و قسمت سوم برنامه ما معرفی یکی از شخصیت‌های داخلی کشور. تشکرم کار خوبم اجمل دوستی. خوب در نخست همین گونه که همکار خوبم درباره مکتب گفت، مکتب مطرح کشور خود ما که ما مکتب لیسه بی بی را در نظر گرفتیم. پس ما در نخست یک نظر خیلی کوتاه میاندازم که لیسه بی بی کدام مکتب است، در کجا هست، چقدر فارغین داره. پس میگیم خود لیسه بی بی یا دبیرستان حبیبی یکی از مکاتب مشهور در شهر کابل میباشد که بسیار از نخبگان و سرشناسان افغانستان از فارغ شده، یعنی تحصیل کرده که شامل رئیس جمهور حامد کرزی و یا موسیقیدانان مشهور کشور خود ما که احمد ظاهر و فرادری از آن تحصیل کرده فارغ شدند. و همچنان خود لیسه حبیبیه به عنوان اولین کانون مدرن معارف افغانستان در شهر کابل از آن یاد میشه. یعنی خیلی مکتبی است که چندین بار ساخته شده و دوباره در بعضی از مشکلات که در کشور ما رخ داده و دوباره از بین رفته، دوباره تاله هم هست، نامش یعنی گم نشده و تاله هم در اونجا بسیار از اشخاصی هست که میروند و اونجا تحصیل میکنن و بسیار به مکتب است که خیلی معروف و خیلی مشهور است کشور خود ما در کابل که موقعیت داره. ما همچنان میرویم یک بسته معلومات بیشتر درباره لیسه بی ما به شما تقدیم کرده میریم. همکار خوبم به شما آماده کرده، با هم یک جا مشتایم دوباره برمیگردیم. مکتب حبیبیه یا دبیرستان حبیبیه. این لیسه در سال 1903 توسط امیر حبیب الله خان تأسیس گردید. مقر اولی این لیسه در منطقه پل‌باغ عمومی بود. این لیسه در ابتدا دارای صنف‌های ابتدایی بود که مدت 4 سال دوام میکرد. بعدها از آن صنف‌های راهنمایی گردید که 3 سال دوام میکرد. تدریس این مکتب از طرف 12 معلم هندی و 12 معلم افغانی پیش برده میشد. معلمین افغانی همه روحانیان، قاریان و مولویان بودند. این مکتب در طی مدت کوتاه به محل برای جنبش روشنفکری و مشروطه خواهی تبدیل شد. امیر حبیب الله خان این مکتب را دوباره مسدود نمود. مدیر این لیسه دکتر هندی به نام دکتر عبدالغنی خان که مدت 12 سال زندان را به امر امیر حبیب الله خان سپری نمود، در دوره امانی این مکتب بسیار رشد نمود. در سالهای 1965 تا 1969 ایالات متحده ساختمان بزرگ را به تعداد 144 صنف درسی و 3 منزل با لابراتوارهای مجهز در منطقه کارته 3 کابل به همین نام اعمار نمود. این لیسه دوره ثانوی و حالیه‌ای که صنف 7 تا 12 بود داشت. این مکتب از مدرن‌ترین لیسه‌های افغانستان به شمار می‌رفت. قسمت از مصارف بعدی این مکتب را نیز ایالات متحده آمریکا به دوش گرفت و به صفت مکتب پروژه آمریکا به شمار می‌رفت. همه سال به تعداد 3.9 نفر از معلمین ممتاز فارغ صنف 9 به آمریکا غرض ادامه تحصیل فرستاده می‌شد. در سال 1992 این لیسه به دلیل جنگ‌های تنظیمی از بین رفت. پس از تولد سال 2001 دولت هندوستان کار اعمار دوباره این مکتب را به دوش خود گرفت و سال 2003 این مکتب توسط صدراعظم هندی و رئیس جمهور افغانستان حامد کرزی دوباره افتتاح گردید. خوش آمدین دوباره. خدا کنه این بسته معلوماتی برایتان مفید تمام شده باشد. حالا میرویم به یک وقفه کوتاه و دوباره همراهیتان را با همکار خوبم نجلا ماهرخیل خواهان هستم.
افغانستان خانه مشترک افغان هاست. افغانستان د ټولو افغانانو ګډ کور دی. Afg'oniston ahli Afg'onlarning uyidir. Afg'oniston barcha afg'onlarning uyidir. نیروهای ملی افغان برای خدمت شماست. وطن دشمنانت شود سرنگون، نباشد دیگر دامنت پرز خون. خوش آمدین شنونده‌های عزیز به بخش دوم از برنامه ما. بخش دوم برنامه ما میگیم یک معرفی که از نابغه مطرح جهان است که ما ادیسون را مد نظر گرفتیم که ادیسون کی بود، چگونه شخصیت داشت، چگونه به مقام رسید که یاد زود تا حال همه تنان ما میکنن، نه در کشور خودمون بلکه بسته جهان از ادیسون یاد میشه که او کسی بود که یک خدمت خیلی بزرگی کرد در عرصه برق، یعنی روشنایی را بر تمام جهانیان میگیم، یعنی به معرفی گرفت و به وجود آورد. خب خود ادیسون میگیم شخصی بود که در کودکی خیلی شخص کنزین و به استعداد بود، نه کدام استعداد خوب زیاد نداشت نسبت به بچهای دیگه. در مکتب خیلی بچه نالایقی بود، اما مادرش خیلی عامل اصلی موفقیت‌های ادیسون مادرش بودن که در هر جای، یعنی اونقدر به بچه خود به ادیسون اونقدر اطمینان داشت که در یکی از گفته‌هایش ادیسون خودش میگه که مادرم اونقدر به من اطمینان داشت که من به این هدف بودم، یعنی به این چیز رسیده بودم، به این فکر رسیده بودم که حتما کسی هست که من به خاطرش باید بجنگم و مبارزه کنم، باید زندگی کنم. پس یعنی ما از این گفته از ادیسون هدف میگیریم که یعنی تمام عامل، تمام موفقیت‌های ادیسون در هر عرصه‌ای که بودم مادرش بودن. میریم به بحث معلوماتی که همکار خوبم تهیه کرده است، با هم انجام میشنیم. ادیسون توماس ادیسون در سال 1847 در شهر میلان ایالات متحده آمریکا به دنیا آمد. تام در کودکی نتوانست مانند دیگر بچه‌ها در مدرسه موفق باشد. مادرش تصمیم گرفت او را در خانه تحت تعلیم قرار دهد. تعداد زیاد کتاب‌ها را به او داد تا مطالعه کند. تام پسر کنجکاوی بود. همیشه علاقه داشت که بفهمد چیزهای اطراف چگونه عمل می‌کند. جوانی ادیسون چگونه گذشت؟ او چندان با استعداد و هوش سرشار نداشت. وقت سوال در ذهن او مطرح میشد تا یافتن جوابش پیش میرفت. حتی با ناشنوایی هم با دید مثبت نگاه میکرد و مشکل ناشنوایی از دوران کودکی و همراهش بود و در سن 12 سالگی منجر به ناشنوایی یک گوشش گردید. بدرفتاری و تحقیر دیگران هم در مورد او بی اثر بود، اگرچه همه رفتارهای نادرست نسبت دادن کند ذهنی به او باعث شد تا پیش از 3 ماه آموزش رسمی و معمولی در مدرسه نداشت. گفته های توماس: مادر خالق و سازنده شخصیت من بود و آنقدر به من اطمینان داشت که همواره در این فکر بودم که کسی هست تا برایش زنده بمانم، تلاش کنم و بجنگم. ادیسون هنگامی که 21 سال داشت اختراع خود را که اولین دستگاه الکترونیکی شمارش آرا بود عرضه کرد. بالاخره ادیسون در سن 24 سالگی ازدواج کرد که خانم اولیه‌اش در جوانی وفات کرد و دوباره ازدواج کرد و از هر دو خانمش 6 فرزند به جا مانده است. او در سال 1331 وفات نمود. درباره استعداد و توانایی ادیسون هیچ بحث و جدال وجود ندارد و همگان به این نکته اتفاق نظر دارند که بزرگترین نابغه و اختراع کننده در تمام جهان محسوب می شود. اختراعات ادیسون از جمله گرامافون هست که در سال 1877 کشف کرد و در سال 1879 در جهت تکمیل و توسعه لامپ روشنایی حرارت انجام داد و در سال 1882 کمپاین در نیویورک توسط لامپ برق آغاز گردید و از آن پس استفاده از برق در منازل سریع و در سراسر جهان گسترش یافت.
خوب، علاقمندان خوب، برنامه هنگام. حالا رسیدیم در بخش سوم برنامه. بخش سوم برنامه ما معرفی یک از شخصیت‌های داخلی کشور ماست. خوب، تشکر اجمل. خوب، همین گونه که دوست خوبم بر شما گفت، معرفی یکی از شخصیت‌های معروف بگو یا مشهور بگو مرچ برون کم است. خاص کشور خود ما که ما داوود خان مد نظر گرفتیم که داوود خان کی بود، چگونه شخصیت بود و چی کارایی کرد و کجا رسید و بالاخره چی شد. خود داوود خان میگیم اولین رئیس جمهور افغانستان و مؤسس دولت جمهوری افغانستان به شمار میره. یعنی کسی بود که دولت شاهی را برطرف نموده و دولت جمهوری را به وجود آورد. یعنی یک خیلی پیشرفت خیلی مهم را در کشور به وجود آورد و باعث رونق هرچی بیشتر کشور ما شد. اما بعضی از مخالفت ها و بعضی از مخالفت که در مقابل داوود خان قرار گرفت نتونست به اهدافی که داشت به او برسه. و یکی از خوبی های داوود خان این بود که هر کار از او مطابق به پلان پیش میرفت. یعنی خیلی هر کار را که در آینده ها میخواست که انجام بده تمامش پیش خود پلان ریزی میکرد که من در کدام وقت چی کنم و چگونه پیش برم. اما بعضی از مخالفت ها، بعضی از مشکلات داخلی کشور باعث ازی شد که داوود خان پیش نره و باندمو عقبانه و بالاخره با تمام افکار و با تمام امیدهایی که در دل داشت که باعث رونق کشور ما میشد تمامش به خاک برد و از بین رفت. که می رویم بسته معلوماتی که کار خوبم در این باره به شما تهیه نموده و معلومات هرچی بیشتر به شما داده با هم یک جا میشه دوباره برمیگردیم با شما یک جاست. داوود خان محمد داوود در تاریخ 22 سرطان سال 1388 در شهر کابل زاده شد. پس از پایان مکتب نظامی در سال 1931 وارد دانشگاه افسران اردو گردید. در دوران دهه 1930 و 1940 وی در پست‌های گوناگون ایفای وظیفه نمود. در سالهای 1949 تا 1950 وزیر دفاع و در سالهای 1953 تا 1963 به عنوان نخست وزیر کشور بود. در این مدت اصلاحات بنیادین چون نهضت بانوان، احمار شاهراه‌ها، تاسیس تعداد کارخانه‌های بزرگ را پایه‌گذاری نمود. ظاهرشاه پادشاه افغانستان او را در سال 1963 برکنار کرد و در 22 سرطان سال 1353 خورشیدی با توسل و کودتای نظامی سرد ظاهرشاه پسر کاکایش رفت. از این رو با حزب دموکراتیک به ویژه شاخه پرچم روابط نزدیکی داشت و از آنجا در پیروزی کودتا استفاده کرد و پس از پیروزی به کارهای این جناب پست‌های محکم و کلیدی داد و در اواخر سالهای قدرتش از مسکو و چپی‌هاست فاصله گرفت. حتی در صدد نابودی ایشان برآمد. این اقدام باعث شد تا حزب دموکراتیک خلق دست به کودتا بزند و در همان سال او 18 تن از اعضای فامیلش در حرگ جسد جمهوری افغانستان به قتل رسیده شد. داوود خان در سال 1978 در جریان کودتا در شهر کابل کشته شد. بالاخره پیکر وی بعد از 30 سال شناسایی شده و طی یک مراسم رسمی در سال 1878 در تپه تاجبیک به خاک سپرده شد. سپاس و تشکری میکنم از همکار خوبم نجلا مایارخیل که قسمت سوم برنامه را تقدیم شما خوبان کردم. حالا از این که وقت برنامه ما به اتمام رسیده و ما هم ناگزیر هستم از حضور سبز شما خوبان مرخص شوم تا برنامه بعد که ما و همکار خوبم نجلا مایارخیل دوباره در خدمت شما قرار میگیریم. یک که شما را به خداوند بی‌نیاز میسپارم. بقیه روزتان خوش، ایام و کامتون. رادیو دانشجو 102.6 FM صدای شما برای شما.